اگر تلویزیون سینما رو برای تماشا نمودن بهترین لحظه های فیلم آفرید واقف گردیدن از جالبیت و جذابیت فیلم ها و اشتراک نفرانی که هنرشون نو تکرار صحنه کینوس انتخاب نموده پس خطا نکردید چون که هدف ما نیز همین است انیخترش پیشنهاد معلومات شوق‌آور از پشت صحنه فیلم ها و فعالیت کاسکادیوران درود به همه اتون بیننده های خوشبینی تلویزیونی سینما ژان پل بلموندو و لوی دی فیونس شاید از دوست داشته ترین هنرپیشه های صدها و هزارها نفران باشند سوالی به میان میآید چرا؟ چون که استعداد و هنرشون در فیلم ها واقعا قابل توجه بوده بیننده ها با دیدن کارنمای آنها مفتون مهارتشون میگردند اکنون یک سری موفقیت این دو هنرپیشه رو برایتان واضح میکنیم لوی دی فیونس همچون هنرپیشه ژانری مسخکه که در راندن افتومبیل و اجرا کردن یک قطار حالت های خوفناک در فیلم هایش بی‌نظیر به نظر میرسد باید بگویم به جای وای کاسکادیور رمی ژولن هنرنمایی میکرده است ژان پل بلموندو باشد که خود کاسکادیور است دائما کوشش میکرده است از روی مصلحت و حالت های خوفناک که تنها رمی ژولن با صحنه میگذاشته است عمل نماید تصور میکنید از همین جاست که این دو هنرپیشه نه تنها در فرانسه بلکه در تمام عالم شهرت یار گشتند یک چیز دیگر رو اضافه میکنیم محض رمی ژولن کاسکادیور دوست داشته این دو هنرپیشه بوده است بله همینطور اکنون تو کدام اندازه این دوست داشتنها حقیقت دارند ما یک جا با شما با ادامه برنامه توجه میکنیم چی گفتید؟ شاید کاسکادیور شدن ارزوی بیشتر فرانسوی ها باشد چون که هر فیلم در این کشور نوار برداری بگردد از خوف و خطر زیاد عبارت بوده برای اجرا کردن آنها مبلغ زیاد به کاسکادیوران پرداخت می شود هر کاسکادیوری که در این دولت به میدان هنر می آید باید دارای خصوصیت های خاص خود باشد و بنیادگذار 10 حالت مرگاور کاسکادیوری به حساب رود چون این چهره ها هر 10 ساله در فرانسه کشف می شوند و با نام و قدرتشان بسیاری ها را مفتون مهارتشان نگردانند. ما از سالهای 60 کاسکادیوری از توانایی ناترسی و جرأت ویژه هنریش درک داد که فرانسوی ها با شوق و شور زیاد نسبت کارنمایی هایش توجه می کردند و او را رمی میدان می خواندند. زیرا روی صحنه کاسکادیوری هر عملی که دشوار و خطرزا به نظر می رسید پای انجام دادنش می پرداخت و از چیزی در هراس نبود. رمی ژولن یکی از بهترین های هنر کاسکادیوری او نفری که مؤلف زیاده از 11 رکورد های مختلف کاسکادیوری می باشد سال 1930 به دنیا آمده است او سال 1954 آموزشگاه تکنیکی را ختم نمودن نقطه تعمیر افتومبیل های خود را می کشوید چند مدت همچون استاد ماهر فعالیت می کند و بعدن در مسابقه های افتومبیل رانی شرکت ورزیده 5 سال پای هم دست بالا می گردد سال های 1960-1962 معروفیت هنری زیاد می شود و در چندین موادهای تبلیغاتی هنرنمایی کرده با شرکت های بانفوز شرطنامه های همکاری به امضا می رساند. اندری یونبل ما همین کینارژیسور اولین شده او را برای انجام دادن خوفناکترین صحنه های فیلمش فانتوماس سال 1964 دعوت کرد فیلم مذکور در همکاری با سینماگران ایتالیا نوار برداری شده در آن رمی ژولن 5 عملی با صدمه دوچار کردن اتومبیل را اجرا کرده است Impossible de négocier le virage. Absolument impossible. C'est impressionnant. Mais alors, je glissais véritablement comme une luche, parce que à cette allure-là, la voiture, c'est un projectile, incontrôlable. Et alors, directibilité nulle, évidemment. این کاسکادیور با نقش‌آفری به جای هنرپیشه‌ها لوی دی فیونس و ژان ماری یکی از بهترین ها شناخته شد و بالای دوچرخه زیاده از 8 حالت خوفناک را انجام داد که از دیدنشان کارگردان در تعجب و کاسکادیور دیگر ژیل دلامار با وجد آمدند و او را آینده درخشان کاسکادیوران فرانسه خواندند
سال 1965 با فیلم انسان ها از کوکودی دعوت گشت و کاسکادیور هم در دوچرخه و هم در افتوابیل عملهای خوفناک خود را انجام داد که بیننده ها حتی نظیرش را ندیده بودند. او در این فیلم کاسکادیور بود که نه تنها مردان بلکه زن ها را نیز در ایوازشون هنرنمایی کرده است. با این صحنه توجه کنید. هنرپیشه سری چنبرک افتومبیل می نشیند، اما وقتی به صدمه دوچار شدن ماشین از داخلش رمی جولن بیرون می آید. همین طور هر سال با اشتراک و ملکه بلند هنری این کاسکادیور یک قطار فیلم های مشهور تهیه می گشتند که گواهی از بهترین بودن او می دادند. رمی جولن در همه نوع هنرنمایی یکی از بهترین هاست، اما هواداران هنرش بیشتر از عملهای جادویانه که در افتومبیل ها اجرا کرده است با وجد آمدند. دوام فعالیت کاسکادیوریش 124 ماشین را به صدمه دوچار نموده 8 مرتبه جراحت برداشته است و دو بار پایهایش را شکسته است. سال 1981 رمی جولن جایزه بهترین کاسکادیوری سال را برای بی‌مثل‌ترین حالت خوفناکش در افتومبیل بارکش به دست آورده است. باید بگیم اجرای این عمل نه به هر کاسکادیور میسر می شود. انیخترش نه هر کس با آن جرأت می کند. آخر تصور کنید. افتومبیل را با یک طرف به حرکت می دارد و آن آتش گرفته از بلندی کاسکادیور با ماشین با پایین می‌افتد. شما هم تماشا کنید. رمی جولن کاسکادیور می‌باشد که اولین مرتبه در فرانسه با اتومبیل بارکش هنرنمایی کرده است و بیشتر از سه حالت به صدمه دوچار شدن چنین ماشین‌ها را اجرا کرده است که یک مرتبه در نتیجه هنرنمایی پای چپش را شکسته است. فیلمی که در اساس واقعه‌های سرگذشتی جیمز بوند نوار برداری گردیده است، در آن رمی جولن اتومبیل بارکش را به صدمه دوچار می‌نماید که یکی از عمل‌های ناتکرار در هنر کاسکادیوری تا به امروز به قید گرفته شده است. ماس در همین فیلم سال 1984 عمل دیگر کاسکادیوری خود را با اتومبیل سبوکراو اجرا می نماید که آن در سال 1984 بهترین عمل کاسکادیوری سال اعلان گردیده است. عمل کاسکادیوری دیگر وای که با واسطه ماشین از بالای اتوبوس جهش انجام می دهد، خود همان سال برای به همتا بودنش برای رمی جولن جایزه کاسکادیوری موفق فرانسه تقدیم می شود. باز برمیگردیم به فیلم سرگذشت جیمز بوند. ما از در همین فیلم رمی جولن وظیفه به صحنه گذاری عملهای خوفناک کاسکادیوری را نیز بر عهده داشت و 10 نفر از کاسکادیوران با او در همکاری بودند. همین طور این فیلم یکی از خطرناک ترین ها در همان سال دانسته شده، همه اونهایی که در تهیه نمودنش سهم داشتند سر کرده از کارگردان تا به کاسکادیوران صاحب جایزه های گوناگون گشتند. رمی جولن تاریخ فرانسه را با هنرش رقم زد، جدیدترین عملهای کاسکادیوری را به میان آورد، هر لحظه و ساعت خود را در ردیف بهترین ها قرار می داد. مثلا عمل کاسکادیوری وای که بالای قطاره انجام داده شده است تا به حال نه تنها در فرانسه بلکه در عالم کسی آن را تکرار نکرده است. در راهی ناهموار کاسکادیور اتومبیل را با سرعت 127 کیلومتر ساعت به حرکت می دارد و این عمل بدون هیچ یک حالت صدمه‌ای با موفق اجرا می گردد.
رمی جولین کاسکادیور است که تقریباً در ابرازی تا 4 نفر از زنها هنرنمایی کرده، البته خفیه خود را در هر فیلم گوناگون نموده است. رمی جولین سالهای 1991 کارخانه مخصوصی خود را تأسیس داد. در اینجا او با گروهی کاریش هر یک اوتوموبیل را برای انجام دادن عملی کاسکادیوری استحصال میکرد و با آنها هیجان بخشترین حالتها را اجرا میکردند. رمی جولین پیش از آن که نقشه اوتوموبیل را طرح‌ریزی میکرد، اولا درباره صحنه کاسکادیوری فیلم میاندیشید که آن چگونه باید صورت گیرد و چی طور از داخلش سلامت بیرون آمد. مثلا با چنین ماشین ها رمی جولین در فیلم های زیاد هنر نمایی کرده رکورد های گوناگون گذاشته است. چند نکته مهمی دیگر اطراف عمل های کاسکادیوریش در بالای دوچرخه حرف میزنیم. رمی جولین مخصوصیت های عمل های کاسکادیوری را در موتوسیکل از ژیل دلامار آموخته است. در بیشتر شوهای هنری محض با موتوسیکل مهارت نشان میداد که خالب چند کاراتینه فرانسه به حساب می رود. با واسطه دوچرخه گذشتن از داخل آتش یکی از نوگانی های بمثل مشهور رمی جولین می باشد که رکورد یگانه او را در موتوسیکل تشکیل می دهد. رمی جولین با هنرپیشه معروف فرانسوی ژان پل بلموندو در زیاد از 18 لایحه فیلم ها اشتراک نموده کاسکادیوری کرده است. او برای این هنرپیشه یکی از معجزه‌کاران ناتکرار می باشد که بیشتر از همه با وی همکاری کردن را دوست داشته است. ژان پل بلموندو که بیشتر در فیلم های مسکوی نقش‌آفرینی کرده است، بیشتر صحنه های مرکب فیلم هایش را در همکاری با رمی جولین اجرا می نمود. یعنی او کاسکادیور را دعوت می کرد، از وی مصلحت های ضروری می گرفت و خود به واسطه هر صحنه دشوار را اجرا می کرد. بیشتر عمل هایی را که ژان پل بلموندو انجام داده است در اوتوموبیل صورت گرفتند و با صحنه گذاری آنها رمی جولین محسوب می یابد. هرگاهی که او همراه هنرپیشه بود، حالت کاسکادیوری موفق اجرا می گردید و هنرپیشه از داخل اوتوموبیل صحت بیرون می آمد و اشارت می کرد که همه‌اش خوب است. حالا که آنها هر دو دوران پیری می رونند، از همکاری های خود در نمگوی زیاد فیلم ها قناعتمند بوده، واقعه هایی که دیر باز در خاطرشان نقش بستند به زبان می آورند و از آن روزها یاد می کنند. هنرپیشه دیگری که دائما اخلاص به اندازه به کارنمایی رمی جولین داشت لوی دفیونس بود. کاسکادیور با این هنرپیشه همکاری های زیاد داشت، سر کرده از اولین نقش خود در فیلم فانتوماس و فیلم های دیگری که هنرپیشه را در صحنه های زیادی خطرناک ایواز کرده بود. فیلم هایی که در اساس حیات ژاندارم ها نوار برداری شده است، رمی جولین همه صحنه های مرکب را خود اجرا نموده است. مخصوصا صحنه ای که بجای هنرپیشه نقش زن هنرنمایی میکند، واقعا فیلم مذکور را هرچی جذاب نموده نهایت حیرت آور میباشد. باید گفت که رمی جولین از سال 1977 تا سال 1992 در زیاده از 42 شو کاسکادیوری کشورهای گوناگون اشتراک نموده 19 مرتبه میان بسیاری ها غالب دانسته شده است. کاسکادیور رمی جولین از سال 1987 تا سال 1997 یعنی 10 سال پای هم یگانه کاسکادیور است که در فرانسه بهترین دانسته شده رکورد های گوناگون گذاشته است. سال 1999 او در فیلم هنری تاکسی به حیث به صحنه گذاری حالت های خوفناک دعوت میگردد. در وقتی نواربرداری کردن فیلم مذکور تاریخی 16 آوگوست همان سال، هنگامی که کاسکادیور با اوتوموبیل حالت مرکب اجرا می کند، با صدمه دچار می شود و متاسفانه نواربردار فیلم آلن دوتارتره را زیر می کند و او به هلاکت می رسد. در این فاجعه فیلم
каскадёр Реми Жулен гунаҳкор дониста шуда 6 моҳ аз озодӣ маҳрум мегардад ва бо маблағи 1300 евро ҷарима мешавад. Каскадёр давоми фаъолияти ҳунариаш дар 118 лоиҳаи филмҳо ширкат варзида, ба ҷои ҳунарпешаҳо душвортарин саҳнаҳоро иҷро намудааст. Фаъолияти ҳунарии Реми Жулен то ба имрӯз ҳам идома дорад, ҳарчанд ки 86 сола мебошад. Каскадёри маъруф дар тӯли фаъолияташ ҳама гуна амалҳои каскадёриро иҷро намуд, ҳам дар автомобил, ҳам дар дучарха, ҳам дар тайёра ва боз дар як қатор ҷаҳишгоҳҳои дигар. Реми Жулен доимо барои фаронсавиҳо қаҳрамони афсонавист, шояд ӯ барои тамоми сайёра ҳамин гуна нафар бошад, агар амиқтар ба шоҳкориҳои вай назар андозем. او پیوسته دلبخته هنر خیش است. همین است که در حال حاضر مکتب مخصوصی خود را در فرانسه دارد. جوانان قابلیتناک و تنومند در این بارگاه تعلیم میگیرند و یک قطار موزیکی های ورزش و هنر کسکدیاری را از خود مینمایند. در تعلیمگاه او بیشتر از 10 نفر مربیان صاحب تجربه فعالیت نموده و جوانان بلایوخت و نوترس کارنمایی های هیجان بخش میآموزند. Реми Жулен ҳар моҳе ба ин ҷо омада ва аз тамошои маҳорати диловарони хеш ба вашд меояд. Мавриди зикр аст, ки писари вай Дэвид Жулен идомадиҳандаи касби падар мебошад ва ҳамзамон устоди мактаби таъсисдодаи падараш ба ҳисоб меравад. Агар борҳо амалҳои каскадёрии Реми Жуленро такрор ба такрор бубинем, боз ҳам аз тамошояшон сер нахоҳем гашт, чунки ҳирфаӣ будан далели ҳама дӯст доштан ҳост. این دقیقه هایی که پسی سر گشتن فکر میکنم مهارت یک کاسکادیور برایتان قابل توجه بود و از دلیری و تواناییش به وجد آمدید. در واقع همین است هدف ما تهیه‌گران برنامه روینتن، افشا نمودن و به تماشای شما گذاشتن همه ملکه، هنر و استعداد ویژه کاسکادیوران. تا درود دیگر، صحتمند و پیروز بمانید. خیر.